امشب در 24 جمهوری اسلامی و آژانس همچنان در بنبست هسته‌ای. بعد از اظهار نظر گروسی درباره ممانعت تهران از بازرسی مراکز بمباران شده، ایران میگه این نهاد اصلاً حق ادعای بازرسی در این کشور رو نداره. نگرانی گسترده در ایران از گرانی‌های دنباله‌دار همزمان با التهاب بی‌سابقه در بازار ارز. دلار رکورد تاریخی 131,000 تومان رو ثبت کرد، سکه طلا به 144 میلیون رسید. درخواست پاپ از پایان خشونت علیه یهودیان در جهان در ادامه واکنش‌های گسترده به حمله مرگبار در سیدنی. اسرائیل کامبرا رو متهم به دامن زدن به آتش یهودی ستیزی کرده. آیا مردم ترانه‌های منو هنوز گوش می‌کردن؟ آیا اصلاً گوگوش براشون جالب بود؟ گفتگوی اختصاصی با گوگوش به مناسبت انتشار کتاب خاطراتش. خواننده سرشناس ایرانی از سرگذشت و تجربیاتش به ما میگه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ایران محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی میگه آژانس بین‌المللی که حملات آمریکا و اسرائیل رو به تأسیسات هسته ایران محکوم نکرده حق نداره ادعای بازرسی داشته باشه. پیشتر رافال گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته بود با اینکه بازرسی‌ها در ایران دوباره شروع شده، اما بازرسان هنوز به تأسیسات کلیدی که در جریان جنگ 12 روزه هدف قرار گرفتن دسترسی ندارند. در همین حال محمد جواد ظریف به الجزیره گفته تهران 500 میلیارد دلار روی برنامه هسته‌ایش هزینه کرده و جمهوری اسلامی غنیسازی 60% رو هم در واکنش به زورگویی آمریکا انجام داده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، اینطور نبوده که پیش از این هم روابط خیلی حسنه باشه بین ایران و آژانس، ولی به نظر میرسه که الان وارد چالش‌های جدیدی داره میشه. از بحث خبری بخوایم شروع کنیم، آخرین تحولی که در داستان پرونده هسته جمهوری اسلامی اتفاق افتاده است این است که رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رافائل گروسی میگوید بازرسان آژانس از سر گرفتن نظارتش خودشون رو بر برخی از سایت‌های اتمی جمهوری اسلامی دوباره راه داده است. جمهوری اسلامی برخی از بازرسان رو به برخی از اون تأسیسات هسته‌ای که بمباران نشده است و خب میدونیم طبق گزارش‌هایی که آژانس داده است نظارت بر اون تأسیسات کلیدی ترین بخش برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی است که حتی قبل از بمباران‌های هسته‌ای هم جمهوری اسلامی ازش تقریبا از زیرش در می‌رفت. تا قبل از اینکه آقای ترامپ حمله کند به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی هم دسترسی بازرسان آژانس به تمام این سایت‌ها نامحدود نبود و الان با شرایط جدیدی که به وجود آمده است واکنش تهران به این مسئله بسیار تند و تیز بوده. همونجور که تو گفتی محمد اسلامی میگوید که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در این زمینه به نظر مقصر است و محکوم نکرده است حمله اسرائیل رو و بعدم ایشون گفته است پروتکلی وجود ندارد در مورد اینکه آژانس و بازرسانش بتونن از محل‌هایی که بمب بهش خورده است از اون سایت هایی که مورد هدف بمب قرار گرفتن بتواند بازرسی کنند. تا مسئله این است که فرداد آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هیچ کدوم از اعضاش تا حالا مورد بمباران قرار نگرفتن. هیچ کدوم از اعضاش به خاطر که تا حالا غیر از جمهوری اسلامی از این حدودی که آژانس تعیین کرده است در واقع از اون خطوط عبور نکردند و جمهوری اسلامی از این خطوط عبور کرده از بارها و بارها به بهانه‌های مختلف. یک بار اونجوری که ظریف میگوید به خاطر زورگویی آمریکاست، یه بار دیگه به خاطر که اسرائیل بمب داره. بهانه‌های مختلفی که مقامات جمهوری اسلامی هر روز مثل رنگی که عوض میکنن بهانه‌هاشون هم تغییر میکنن و این داستان‌ها در واقع آژانس پروتکل ندارد برای این داستان، به خاطر که تمام کشورهای دیگر قوانین آژانس رو قبول میکنن و اجرا میکنن. دسترسی بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بقیه سایت‌های بین‌المللی کشورهای عضو باز است و این قدم با اینکه قدم کوچکی است مورد توجه مطبوعات قرار گرفته است در آمریکا. با این حال تا زمان آقای گروسی گفته است تا زمانی که این سایت ها بازدید نشود سازمان انرژی بین‌المللی انرژی اتمی تا نمیتواند بگوید با قاطعیت که اون اورانیوم غنی شده 60% حالا یا به بالا
کجاست، کجا رفته است، در چه مواردی قابل استفاده است و خود آقای گروسی میگوید این یک قدم کوچک است اما قدمی است در جهت درست و آژانس امیدوار است که بتواند در نهایت دسترسی پیدا کند به اون سایت های بمباران شده. اما هنوز از طرف جمهوری اسلامی حرکت معنیداری ندیده ایم که بخواد این تنش ها رو کم کند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. شهیر شهید ثالث تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری با ماست. آقای شهید ثالث، ایران همچنان رسما عضو آژانس هست ولی آژانس اون چیزایی رو که از ایران میخواد داره به دست نمیاره. این چه نوع همکاریه؟ به نفع کدام طرفه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگانتون. درسته، واقعیت همینیه که شما میگین. من یه بار دیگه هم در مصاحبه‌ای که با شما داشتم گفتم ایران عملاً، جمهوری اسلامی عملاً از NPT خارج شده، برای اینکه این ادعا که ما در NPT هستیم بدون بازرسی اصلا معنا نداره. یعنی چی که ما در NPT هستیم ولی اجازه بازرسی از 3 تا سایت اصلی هسته ایران رو نمیدیم. به نظر من عملاً از NPT خارج شدن و این همینجور که شما میگین، این که میگن همکاری داریم با آژانس، این که بیاد فقط بوشهر رو ببینه یا مثلا راکتور تهران رو ببینن که چیزی هم اونجا دستگیرشون نمیشه، به نظر من اسم این رو همکاری نمیشه گذاشت و اسم این رو حضور در NPT نمیشه گذاشتش. یه وضعیت عجیبی ایجاد کردن جمهوری اسلامی که به نظر من، حالا اگر خواستی من توضیح میدم که چرا اصلا یه همچین موضعی گرفتن که عملاً آژانس اتمی نظارتش روی ایران برداشته شده. برای ایران آیا اتفاقاً بهتر نیستش که روابط رو همینطوری نگه داره؟ چون اگه خب خارج بشه بهانه میتونه بده به آمریکا و اسرائیل برای یک حمله دیگر، ولی اگر هم تو کجدار و مریض با آژانس ادامه بده میتونه بگه نه ما همچنان عضو آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هستیم ولی خب این تأسیسات ما رو اسرائیلی ها بمباران کردن، نمیتونیم دسترسی بدیم. واقعا کاملا برداشت شما درست هستش. به نظر من چند تا دلیل داره که اینها اجازه نمیدن آژانس از این 3 سایت بازدید بکنه. یکی از دلایل این هستش که میزان تخریبی که این سایت ها شده نمیخوان آژانس بدونه، برای که میدونن این اطلاعات در اختیار امریکا و اسرائیل به احتمال زیاد قرار خواهد گرفت و قرار خواهد گرفت، یعنی هیچ شکی درش نیست. موضوع دیگه اینه که برای سالها جمهوری اسلامی همین غنیسازی 60% و اصولا برنامه هسته‌ای رو یک به اصطلاح اهرمی کرده بود برای مذاکره با آمریکا، برای اینکه بهش فشار نیارن. حالا یه موقع از نظر سیاسی بوده، از نظر ساقط شدن رژیم بوده، ممانعت از اون بوده و بعد مسائل اقتصادی بوده، جلوگیری از تحریما بوده. همیشه می‌خواستن این اهرم و لورج رو داشته باشن در مقابل آمریکا با مسئله غنیسازی و 60% هم درست در همین راستا می‌کردن. اما به نظر من الان سیاستی که جمهوری اسلامی در پیش گرفته این هست که این دوران باقی مونده، این 3 سال باقی مونده آقای ترامپ رو با چراغ خاموش حرکت بکنن و برن جلو، کجدار و مریض، نه مذاکره معناداری بکنن نه تسلیم خواستهای امریکا بشن. چون الان درسته که حالا الان وضعیت ریال نشون میده که اوضاع اقتصادی بسیار خرابه، ولی با این اطمینان که اگر در داخل هم اتفاقی بیفته قدرت سرکوب بالایی دارن، به نظر من میخوان با چراغ خاموش این 3 سال رو طی بکنن. حالا اگر این وسط اتفاقی نیفته که ممکنه فوت آقای خامنه‌ای یه مرتبه تمام این معادلات رو به هم بزنه، فعلا برنامه‌شون این هست که همینجور کجدار و مریض برن جلو، نه مذاکره نه اجازه به آژانس و تا ببینن بعد از آقای ترامپ واقعا چه اتفاقاتی ممکنه بیفته. و حدسم اینه که نه به توسعه معنادار برنامه هسته‌ای. آیا اگر همه اینها رو انجام بدن فکر میکنید میتونن خطر یک درگیری دیگر رو از سر بگذرونن؟ اینها برنامهشون اینه. باز من میگم چراغ خاموش برنامهشون به نظر من این هست که دست به غنیسازی نزنن، برنامه هسته‌ای رو فعال نکنن، هیچ نوع بهانه‌ای به اسرائیل ندن برای اینکه به ایران حمله بکنه که بعد پای آمریکا وسط کشیده بشه. باز میگم همینجور شرایط رو
من خیلی خیلی بعید میدونم که یک مرتبه دست به یک کاری بزنن که مثلا نمایندگی بکنه به این که میخوان برنامه هسته‌ای رو آغاز بکنن یا مثلا غنی‌سازی رو. من احتمالش رو خیلی پایین میبینم همین وضعیت رو میخوان کجدار و مریض حفظ بکنن تا ببینن آقای ترامپ بره وضعیت به چه صورت در میادش. این که شما میگین خطر جنگ رو بخرن بدون دست زدن به برنامه هسته‌ای، بدون آغاز غنی‌سازی، به نظر من این احتمال که ترامپ یه چراغ سبزی بده به اسرائیل به ایران حمله بکنه کاملا غیر محتمل هستش و اینها به نظر من روی این مسئله هم حساب میکنن و برای همین هم هستش که هیچ حرکتی که معنای این رو داشته باشه که میخوان برنامه هسته‌ای رو شروع بکنن یا غنی‌سازی رو شروع بکنن به نظر من نکردند و به احتمال زیاد هم نخواهند. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کالگری. در ادامه روند صعودی قیمت ارز و طلا در ایران، نرخ دلار آمریکا در روز دوشنبه 24 آذر با بیش از 2500 تومان افزایش نسبت به روز قبل رکورد 131600 تومان رو ثبت کرده. بازار طلا هم شاهد ثبت قیمت‌های بی‌سابقه بوده. سکه طرح جدید امامی هم بین 142 تا 144 میلیون تومان نوسان کرده. اما این التهاب بازارها نگرانی‌های تازه درباره قدرت خرید مردم و شرایط اقتصادی کشور ایجاد کرده. در تازه‌ترین تحول، وزیر جهاد کشاورزی افزایش شدید قیمت برنج به دلیل حذف ارز ترجیحی رو تایید کرده. گران شدن روزانه قیمت شیر و لبنیات در ایران هم در هفته‌های اخیر خبرساز شده. مدیرعامل یکی از کارخانه‌های تولید محصولات لبنی گفته در 4 ماه گذشته قیمت شیر و لبنیات بین 30 تا 100% گران شده. بخشی از پیام‌های مخاطبان ایران اینترنشنال درباره گرانی مواد غذایی رو با هم ببینیم. یه شیر و پنیر کره کوچیک شده 220,000 تومان. تخم مرغ بالا، گوشت بالای 1 میلیون، مرغ بالای نمیدونم 300 تومان و 200 تومان. بابا واقعا به قله رسیدیم، سر قله تو موندیم، رفتیم سر قله واسادیم ولی ما قله نمیبینیم دیگه. موندیم. اگه بخوایم خودکشی هم کنیم بازم جرئت نمی‌کنیم. قبل شده 50 میلیون. دیگه میزان گرونی‌ها انقدر زیاد شده که از عصبانیت گذشته و خنده‌دار شده. من الان از خرید اومدم، همین میزان قارچی که می‌بینید نمیدونم، فکر می‌کنم شاید 300 گرم، حالا نمیدونم دقیقاً چقدر شد. کیلوی 230,000 تومان بود قارچ. من این میزان قارچ رو که گرفتم اولش شد 107 تومان، 110 تومان پول نقد به مغازه‌دار دادم و یه قارچ انقدی رو برای اون باقی مونده پول من که 3 تومان بود همینجوری انداخت تو پلاستیک من. بعد بهش گفتم این چیه؟ گفت این بقیه پولتونه. گفتم یعنی یه دونه قارچ میشه 3000 تومان؟ گفت آره خانم میخوایم براتون بکشم. گفتم نه من که نمیگم شما دروغ میگی، میخوام بگم ما به چه روز سیاهی افتادیم. رفتم شیر خریدم، خود فروشنده تعجب کرد، گفت تا پیروز 74 خورده‌ای بود الان شده 84,900 تومان، یعنی از پریروز تا الان. و مغازه‌دار خودش تعجب کرده بود، میگفت قیمت‌ها یه روز در میون افزایش پیدا میکنه. معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن به ما پیوسته. خانم طاهرخانی، وارد محدوده‌های جدیدی داریم میشیم، حتی با استانداردهای خود ایران هم این رشد سرسام‌آور قیمت‌ها و تورم کم سابقه است اگر بی سابقه نبوده باشه. آیا فکر می‌کنید آرام آرام داریم به سمت رکود اقتصادی هم میریم؟ واقعیت اینه که ما سالهاست درگیر قصه رکود هستیم و چون متاسفانه عملا اتفاق مثبتی توی اقتصاد ایران نمیافته، این رکود جنسش تورمیه. یعنی نه تنها ما طبق آمار رسمی که اعلام شده 6 ماهه اول 1404 ما رشد اقتصادیمون منفی بوده، از اون ور شاهد افزایش نرخ‌ها هم هستیم که متاسفانه این وسط بیشترین رشد منفی هم در بخش کشاورزی بوده. اما در مجموع بخوایم جواب این سوال رو بدیم، چشماندازی که در اقتصاد ایران وجود داره چشمانداز مثبتی نیست. چرا وضعیت ما الان اینطور هست؟ اگه بخوایم ریشه‌ای بهش نگاه بکنیم، برمیگرده به این که ما با یک دولت بی پول طرفیم، دولتی که نفت نمیتونه بفروشه و حتی اونی هم که میفروشه 30% بیشتر نمیتونه برگردونه. با توجه به تحریمایی هم که اخیراً ایجاد شده، مسیر برگشت پول بسیار سخت‌تر شده. نتیجه دولتی است که با کسایی بوده روه از آنها رو به تو از جایی که میتونه سعی کنه رو تسهیل بکنه. راستیش و اونها خیلی سنگین رو
مجبوره برای اینکه بیاد سرپا بمونه چاپ پول انجام بده و از اون طرف رشد نقدینگی و رشد پای پولی اتفاق میفته. یعنی موتور تورم روشنه، در فضای کلی اقتصاد هم اتفاقی نمیفته و چیزی که ما امروز می‌بینیم نتیجه سالها سیاست‌گذاری اشتباه و متأسفانه جمعیت است. آیا به جز کاهش میزان تولید پول توسط بانک مرکزی، کم کردن هزینه‌های دولت میتونه اینها رو تا اندازه مدیریت بکنه؟ تجربه نشون داده که دولت‌ها هر سال یک بودجه کاملا انبساطی رو به مجلس میبرن، چیزی که ما این روزها هم منتظریم ببینیم چه گلی قراره لایحه بودجه سال 1405 سر کشور بزنه. عموما هم اون بودجه‌ای که شما دارید می‌بینید در مجلس 35% دخل و خرج دولته، یعنی بخش زیادیش رو اصلا اعلام نمیشه و حتی همون جداول و ردیف‌های بودجه‌ای هم که وجود داره اونها همزمان با تورم رشد میکنن. پس چیزی که ما داریم می‌بینیم الان رو کاغذ قرار نیست اتفاق بهتری براش بیفته. از طرف دیگه بخش هزینه‌هایی که وجود داره سالانه داره رشد میکنه. دولت که به هیچ وجه زورش به اون نهادایی که خب چند سال ما تو بودجه داریم اسمشون رو میبینیم نمیرسه، میاد از ضعیفترین و متاسفانه بدبخت‌ترین بخش جامعه داره شروع میکنه که قشرهای یارانه بگیر و دهک‌های درآمدی هستند. کاری که اخیراً هم انجام داده و داره تمام یارانه هایی که داره میده رو حذف میکنه و متاسفانه چیزی که در آینده مشاهدش خواهیم بود بحران سلامته. چرا که وقتی تورم مواد غذایی ما 63%، مطمئن باشین این با یک اثر تصاعدی اثرش رو سلامت میذاره، چرا که آمارها داره نشون میده چیزی حدود 60% جامعه ایران الان کمتر از استاندارد کالری مصرفی 2200 کالری رو دارن میگیرن و اینها به مرور یک هزینه مضاعف رو دست دولت خواهد گذاشت. بخشی از هزینه‌های بودجه دولت طبیعتاً برای هزینه‌های رفاه و بیمه و یارانه‌هایی هستش که به مردم میدن. چقدر با این افزایش قیمت‌ها بیش از گذشته شهروندان ایرانی به شکلی بعد نگاهشون متوجه دولت باشه و این اونها رو در چه موقعیتی قرار میده؟ هر روز واقعیت اینه که سفره‌ها داره کوچکتر میشه و این دولت، نه تنها این دولت‌های قدیمی هم نشون دادن که دغدغه معیشت و سفره مردم رو ندارن. گرچه ما در دولت‌های مختلف شعارش رو شنیدیم، از پرداخت نقدی یارانه که در دولت آقای احمدی نژاد بود، چه پرداخت غیر نقدی در قالب سهام عدالت، چه چیزی که الان به اسم کالابرگ هست. پس عملاً چیزی که ما می‌بینیم قرار نیست برای سفره مردم اتفاق بیفته، چه بسا تمام این بحران‌ها و تورم‌ها زیر سر بی‌انضباطی‌ها و بی‌نظمی‌های بانک مرکزی هر کشور مثل یک بازوی سیاستی عمل میکنه. تورم یک عامل پولی مالیه و نه یک عاملی که دست مردم باشه که دائما داره صحبت میشه که بله مردم دعوت به صرفه‌جویی بشن، کمتر بخرن که تورم بیاد پایین و اینها متاسفانه به قدری سیاست‌های عوام فریبانه و دور از اصول اولیه علم اقتصادی که هرچه بیشتر در موردشون صحبت بکنید کمتر به نتیجه میرسید. جمع‌بندی این هست که با وضعیتی که ما داریم امروز می‌بینیم و پیش‌بینی که نهادهای بین‌المللی دارن، از جمله بانک جهانی داره میگه سال آینده رشد اقتصادی ایران منفی 3%، یعنی نه تنها هیچ سرمایه‌ای وارد کشور ما نخواهد شد، بلکه همین اقتصادی هم که داریم قرار 3% کوچکتر بشه و اثر مستقیمش رو اول رو سفره‌های مردم نشون میده. دلیل بزرگش هم اینه که 70% اون چیزی که در سفره‌های مردم هست از جنس FMCG هست، یعنی به شدت دلار محوره و تماماً وارداتیه. از برنجش بگیری تا انواع نهادهای دامی که برای بخش‌های تولید پروتئین داره استفاده میشه و شعار دلار زدایی صرفاً رو کاغذه. عملاً مردم تمام هزینه‌هاشون با دلار، متاسفانه درآمدشون به ریاله. ممنونم از شما. معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن. شمار کشته‌های تیراندازی به گردهمایی یهودیان در ساحل بوندای سیدنی استرالیا به دست کم 15 نفر افزایش یافته و 40 نفر هم زخمی شدند. نخست وزیر استرالیا این حمله رو تروریستی، یهودستیزانه و اقدامی شیطانی خوانده. نفتالی بنت، نخست وزیر پیشین اسرائیل، هم در دیدار با 15 سفیر خارجی بعد از حمله مرگبار سیدنی هشدار داده یهودیان جهان با خطر فوری و آشکاری روبرو هستند و دولت‌ها موظفند در برابر یهودستیزی موضع قاطع بگیرند.
آبتین یزدان پناه گزارش میده. حمله مسلحانه در ساحل بوندای استرالیا. نوید اکرم، یکی از مهاجمان، به همراه پدرش ساجد اکرم بر روی یهودیانی که مراسم هانوکا را جشن می‌گرفتند آتش گشودند. تا این لحظه دست کم 15 نفر کشته و تعدادی زخمی شدند. با بررسی تصاویری که از دقایق اولیه این حادثه منتشر شده، به جزئیات تازه‌ای از نحوه حمله مهاجمان دست یافتیم. نخستین تصاویر در ساعت 6:47 به وقت محلی ثبت شد. 2 مهاجم مسلح اینجا بر روی یک پل عابر پیاده در نقطه شمالی ساحل بوندای دیده می شوند. بنابر گزارش‌ها هر 2 مهاجم اهل پاکستان و پدر و پسر بودند. هدف مهاجمان این نقطه بود. قربانیانی که در حال برگزاری مراسم هانوکا بودند. کمتر از 1 دقیقه بعد ساجد پدر نوید اکرم از روی پل پایین آمده و از فاصله بسیار نزدیک به سمت حاضران شلیک می کند. اما دقایقی بعد در اتفاقی غیر منتظره یکی از رهگذران با مهاجم درگیر می شود. احمد الاحمد 43 ساله مهاجم را خلع سلاح می کند. ساجد اکرم مجدداً به سوی پل برمیگردد و با سلاحی دیگر تیراندازی را از سر می گیرد. کمی بعد ساجد اکرم با شلیک گلوله متوقف می شود. تنها چند دقیقه پس از آن نوید اکرم هم مورد اصابت گلوله قرار گرفته و بر روی زمین می افتد. حدود 8 دقیقه پس از آغاز تیراندازی نیروهای پلیس به محل می رسند. حادثه‌ای که نه تنها استرالیا بلکه جهان و جامعه یهودیان را تکان داد. بررسی‌ها برای اینکه آیا سپاه پاسداران پشت این حمله است آغاز شده. آبتین یزدان پناه، لندن. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، مشخصه که مقامات اسرائیلی بسیار نگرانند در مورد موج یهود ستیزی، نه فقط در استرالیا، در سراسر جهان، از بریتانیا گرفته تا ایالات متحده، و این اعتراضشون هم به روشنی دارن به همتایان غربی میگن. فرداد همینطوره و من اینجا که در مقر سازمان ملل هستم و با دیپلمات ها هم امروز حرف زدم، خیلی از کشورها فعلا نگران یهودی ستیزی هستند در کشورهاشون و واکنش ها به این حمله تروریستی در استرالیا هم همچنان ادامه داره. در جدیدترین واکنش پاپ لئو رهبر کاتولیکای جهان در واکنش به این حمله برای قربانیان دعا کرده و همچنین خواستار پایان یافتن خشونت‌های مبتنی بر یهودی ستیزی شده. او در واتیکان که صحبت می‌کرده گفته که خشونت‌های یهودی ستیزانه کافیه و باید دل‌های خودمون رو از نفرت بزداییم. در ادامه وزارت خارجه روسیه هم این حمله رو محکوم کرده و اون رو وحشیانه و افراط‌گرایانه خونده. ماریا زاخارووا سخنگوی وزارت خارجه روسیه اعلام کرده که در این حمله تروریستی شماری از شهروندان روسیه هم در میان قربانیان بودند. به هر حال این واکنش‌ها در حالی مطرح میشه فرداد که پلیس ایالت نیو ساوت ولز اعلام کرده که شمار کشته شدگان تیراندازی ساحل بوندای به 16 نفر افزایش یافته و 27 نفر دیگه همچنان در بیمارستان سیدنی تحت درمان هستند. حالا بعضی از منابع هم میگن که هنوز تعداد قربانیان 15 نفره. به هر حال پلیس میگه که عاملان این حمله یک پدر و پسر بودن و جستجویی برای نفر سوم در جریان نیست. شبکه ABC هم گزارش داده فرداد که 2 پرچم داعش در خودروی مهاجمان کشف شده. همچنین در اسرائیل این حمله به شدت بازتاب داشته. نفتالی بنت نخست وزیر پیشین اسرائیل در دیدار با 15 سفیر خارجی همونطور که تو گفتی هشدار داده که یهودیان جهان با خطری فوری و
آشکار روبرو هستند و از دولت‌ها خواسته که در برابر یهودی ستیزی موضع قاطعی بگیرن. در بعد سیاسی هم می‌دونیم تنش لفظی میان استرالیا و اسرائیل بالا گرفته. سخنگوی دولت اسرائیل استرالیا رو متهم کرده که به جای مهار کردن حامیان حماس از یهودیان خواسته که در خونه بمونن. او گفته که بنیامین نتانیاهو 4 ماه پیش در نامه‌ای به نخست وزیر استرالیا درباره خطر مماشات با افراط‌گرایان هشدار داده بود، اما آنتونی آلبانیزی نخست وزیر استرالیا این اتهامات رو رد کرده و همچنین در مورد اینکه به رسمیت شناختن کشور فلسطین باعث این حمله شده گفته که هیچ ارتباط به این دو موضوع وجود نداره و استرالیا بر اساس اونچه که در جامعه جهانی دیده، موضعی که جامعه جهانی گرفته بوده، این تصمیم رو اختیار کرده. همزمان نگرانی‌ها در مورد امنیت یهودیان به خارج از استرالیا هم کشیده. میدونیم که در آمریکا یک فرد مسلح به خونه‌ای که برای جشن هانوکا در کالیفرنیا تزیین شده بود 20 گلوله شلیک کرده. حادثه‌ای که یک بار دیگه زنگ خطر یهودی ستیزی رو در آمریکا هم به صدا در آورده. میدونیم که از زمان حملات 7 اکتبر یهودی ستیزی یکی از موضوعاتی بوده که در جامعه ما هر روز فرداد حرفش رو میشنویم و همیشه حملاتی که صورت میگیره باعث این میشه که خیلی از کشورها مخصوصا دولت‌ها به خودشون بلرزن، ولی بار دیگه میبینیم که این اتفاق میفته. حتی اینجا در نیویورک هم موضوع یهودی ستیزی یکی از مهمترین موضوعات مورد نگرانی شهروندان هست، مخصوصا شهروندان اسرائیلی که خیلی ها فکر میکنن که بعد از حملات 7 اکتبر هیچ نوع حمایت یا امنیتی ندارن. به هر حال اینجا در سازمان ملل هم اعضای در واقع بلند رتبه این سازمان در مورد این حملات و مخصوصا یهودی ستیزی ابراز نگرانی کردن. فرداد برمیگردم به تو. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی در مقر سازمان ملل متحد از نیویورک با ما. در واکنش به حمله سیدنی، نخست وزیر اسرائیل دولت استرالیا را متهم کرده که با سیاست‌هاش به افزایش خشونت علیه جامعه یهودیان دامن زده. اما آنتونی آلبانیزی نخست وزیر استرالیا با رد این اتهام گفته به رسمیت شناختن کشور فلسطین از سوی دولت استرالیا با این حمله ارتباطی نداره. بخشی از صحبت‌های بنیامین نتانیاهو در انتقاد از این سیاست‌ها رو ببینیم. من به دولت استرالیا گفتم که سیاست‌های این کشور بر این آتش یهود ستیزی بنزین می‌ریزد و نفرت از یهودیان را که اکنون در خیابان‌های استرالیا پرسه می‌زند تشویق می‌کند. یهود ستیزی یک سرطان است و هنگامی که رهبران سکوت می‌کنند گسترش می‌یابد. آنها باید ضعف را با شدت عمل جایگزین کنند، همان کاری که در استرالیا انجام نشد. آرش جودکی، پژوهشگر فلسفه از بروکسل به ما پیوسته. آقای جودکی، گمان نمی‌کنم هیچ موقع زمان راحتی برای یهودی بودن در تاریخ بوده. از قرون وسطا بگیرید و تفتیش عقاید در اروپا تا جنگ جهانی دوم و فاجعه هولوکاست، اما دست کم بعد از جنگ جهانی دوم یهودیان در ایالات متحده آمریکا، در آمریکای جنوبی، در استرالیا، تا اندازه زیادی در اروپای بعد از جنگ جهانی دوم در کم و بیش احساس امنیت میکنن. در خود اسرائیل هم خب درگیری‌هایی بوده با کشورهای منطقه، ولی بالاخره یک کشور یهودی ساخته بودن با همه چالشاش. الان با این فضای بسیار جهانی شده و به خصوص بعد از حمله 7 اکتبر به نظر نمیرسه هیچ جای امنی برای یک یهودی باشه فقط به خاطر اینکه یهودی هست. اینطور نیست؟ متاسفانه همینی که شما میگین، یعنی آدم وقتی فکر میکنه که در تاریخی که ما زندگی کردیم هولوکاست رو دیدیم و دوباره برمیگردیم به چنین موج گسترده یهودی ستیزی، انگار که تاریخ متاسفانه تکرار میشه. چه هست به نظرتون عاملش؟ آیا اسلامگرایی افراطیه؟ آیا دست راستی هایی است که به نظر میرسه دوباره فرصتی پیدا کردن برای اظهار نظرهای یهودی ستیزانه؟ آیا بخشیش متوجه سیاست های دولت اسرائیل هست؟ ریشه اصلی از کجا نشأت میگیره؟
بله، در حقیقت بذارین سه تا برای این نمود کنونی آنتیسمیتیسم میشه دست کم سه دلیل پیدا کرد که یک دلیل نزدیکش همین چیزی که در جنگ غزه اتفاق افتاده. جنگ غزه باعث شد یک انتفاضه گلوبال در جهان پیش بیاد و وقتی شما فکر میکنین پشت همه حالا قسمت‌های بوده جنگ شده و در جنگ حتما یک سری جنایت جنگی اتفاق افتاده، ولی وقتی که تمام این حرفا جمع میشه به ژنوسید، مثلا میگن که اسرائیل در غزه ژنوسید داره انجام میده، وقتی شما این حرفو میزنید یعنی که دو تا کار میکنید، دو تا کار آنتیسمیتیسم انجام میدید. یک، اول ژنوسید اولی که در برای یهودی‌ها اتفاق افتاده رو یکی هم پیش پا افتاده میکنید، بنالیزه میکنید، چون که وقتی نگاه میکنیم به گستردگی ژنوسید و هولوکاست و بعد میبینیم با جنایت جنگی میخوایم یکیش کنیم، پس اونو پایش رو کم میکنیم. کسی هم که معتقد بوده حتی مثلا چیز خیلی با آرمان فلسطین نزدیکی نداره، وقتی میبینه که این ژنوسید نیست، این شک تو دلش جا میفته که پس حتما اون قبلی هم ژنوسید نبوده. اما وقتی شما میگین ژنوسید، یعنی که شما همه یهودی‌ها رو به عنوان کسی که در ژنوسید شرکت داره رها میکنین، در اختیار خونخواهی جمعی میذارید و این یکیه که در خیلی گسترش پیدا کرده. این دلیل میشه نخستش. دلیل دومش یکم از این دورتره، پیوند شما از راستی افراطی گفتیم، من برمیگردم به چپ افراطی. پیوند چپ افراطی با آرمان فلسطین خیلی سریع اتفاق میفته. فراموش نکنید که ودی حداد که کارلوس برای اون کار میکرد در جنبش در جبهه آزادی بخش برای فلسطین توی این راه کار میکرد، یعنی از پیشاپیش اینا توی ارگانیزاسیون‌های جهانی هم نقش داشتن. در اون لحظه وقتی شما می‌بینید پیوند یعنی چپ افراطی با تروریسم ضد یهودی، وقتی میایین جلوتر می‌بینید نمونهش خود کارلوسه. کارلوسی که چپ افراطی بوده مسلمان شده، یعنی یه لحظه چپ افراطی در تحول خودش به اسلامگرایی نه تنها نزدیک شده بلکه اسلامگرا شده و این اسلامگرایی این چیزو گسترش میده. این قسمت‌ها این یه بخش خیلی مهمیه باید توجه کرد. و بخش سوم این میشه تو این بخش دوم به انقلاب ایران هم برگشت. به انقلاب ایران برگشت برای اینکه نو مارکسیستا خیال میکنن همون چیزی که در انقلاب ایران اتفاق افتاد و در موقع انقلاب ایران هم خیلی از بخش‌های چپ افراطی از طرفداری می‌کردن از انقلاب ایران، خیال می‌کردن در نهایت اینا بر اسلامگرایان غلبه خواهند کرد و اینا یه ابزاری در دست اینا خواهند بود، ولی نمی‌دونستن که این فاشیسم اسلامی خیلی قوی‌تره و این فاشیسم اسلامی داره همه رو می‌خوره. دلیل سوم همونجوری که شما اشاره کردین، پیدایش حکومتی به اسم اسرائیل. برای اولین بار در تاریخ 2000 ساله یهود ستیزی آنتیسمیتیسم، یهودی کسی بوده که شما تو سرش میزدید و جواب نمیداده به خاطر اقلیت بودن. از وقتی که دولت اسرائیل پیدا شده، یک فیگور جدید یهودی پیدا شده که نه تنها جواب میده، جواب سخت میده و این یکی در این ضد اسرائیلی بودن که خیلی باب شده در حقیقت همون شکل دیگه‌ای از یهود ستیزیه، برای اینکه با یک فیگور جدید یهودی روبرو شدن و اینو بر نمیتابن. حتی پیش از اون اگه کسی در اون موقع که یهودی رو تو سرشون میزدن و چیزی نمیگفتن خودشون طرفدار مظلوم نشون میداده، برای خودش اتفاقاً به خودش امتیازی میداده که من طرفدار مظلومم. ولی الان ما با یه فیگور جدید یهودی شروع شده با اسرائیل که این چیزو تشدید میکنه. این سه دلیل به نظر من خیلی مهمه. این بخش آخرش ولی خیلی به قول انگلیسی‌ها نوانس داره، نه خیلی پیچیدگی‌های زیادی داره، برای اینکه از یک طرف شما با یک حکومت، با یک استیت در طرف هستید که خب طبیعی همه جای دنیا شما میتونید از جمهوری دموکراتیک کنگو تا ایالات متحده آمریکا رو نقد بکنید، سیاستاشو نقد بکنید، درگیری‌های نظامیشو نقد بکنید، ولی خود ریشه تشکیل اسرائیل شکل گرفته به خاطر همین یهودی ستیزی، به خاطر همین ترس از اینکه هیچ جای امنی برای ما وجود نداره و بعد پیدا کردن اون خط دقیق بی‌طرفانه یا منصفانه که واقعا نقد کجاست و یهودی ستیزی کجاست و به نظر خیلی دشوار و مبهم و مخدوش می‌کنه. ببینید حکومت اسرائیل، دولت اسرائیل مثل هر حکومتی میشه نقد کرد، ولی وقتی می‌بینید که مثلا شما به طور سیستماتیک دارین یه چیزی رو به اسم اسرائیل زیر سوال میبرین، این میره یکم قسمتی که پیچیده میشه. یعنی اون مثالی که من زدم خودشو بیشتر نشون میده. شما میدین مثلا خیلی میشنوم میگن ما دیگه اصلا با اسرائیل مخالفیم. شما باید از این پرسید که کی با اسرائیل موافق بودید؟ زمانی که اسرائیل از 48 به بعد که کشورهای عربی
نپذیرفتن تشکیل حکومت اسرائیل و باش اعلام جنگ کردن، سیاست اسرائیل این بود که در جنگ‌هایی که خیلی هم سخت بود، خیلی کشته بیشتری داد در جنگ‌های اولیه، این بود که زمین در برابر صلح، یعنی ما زمین رو میگیریم و این زمین رو میدیم به دوباره پس میدیم و بتونیم صلح رو بگیریم. ولی این کار نکرد، یعنی در برابر همین هم کشورهای عربی حاضر نشدن. در نتیجه این یک از اصلا به بعدم که کاملا همه چی عوض شده. شما میتونید حکومت‌های اسرائیل و دولت‌های اسرائیل رو نقد کنید، ولی وقتی که با خود وجود دولت حکومت اسرائیل مخالفین، این چیزی به اسم چیز نام دیگه‌ای به غیر از آنتیسمیتیسم نداره. ولی اون چیزی که امروز در عمل داریم میبینیم که آنتیسمیتیسم یا یهودی ستیزی رو به خشونت فیزیکی معمولاً منجر میکنه، به نظر اسلامگرایی افراطی. درسته که دست راستی های افراطی هم صدای بلندتری الان پیدا کردن، آدمای مثل نیک فوینتس و دیگران خیلی روشن‌تر از گذشته، ولی بالاخره به ندرت، من نمیگم اصلا وجود نداره، ولی به ندرت میبینید که شما یک دست راستی افراطی دست به خشونت فیزیکی علیه یهودیان بزنه. اون چیزی که خیلی مورد تکرار بوده، چه در منچستر، چه الان در سیدنی، چه در خود سرزمین‌های اسرائیل، اسلامگرایی افراطی هست. چقدر به نظرتون اصلا راهکاری وجود داره؟ چطور میشه این دردی رو که به خصوص به نظر میرسه که در این 20-30 سال گذشته پررنگ‌تر شده رو به شکلی مهار کرده؟ آیا اصلا شدنی هست؟ آیا این همزیستی مسالمت‌آمیز شدنی است؟ برای اینکه الان ما می‌بینیم در غرب هم یک جنبش معنادار بسیار پررنگی به وجود آمده، بخشش از مهاجر ستیزی، بخشی دیگر از این که شاید واقعا نشه در این دنیای ایدئال همه فرهنگ‌ها در کنار هم باشیم واقعا زندگی کرد. خیلی دشواره این که میگین، به علت اینکه یکی از دلایل اساسیش اینه که اون نیروی جنبش‌های پلیتیک کم شده و نیروی جنبش‌های هویت‌خواهی گسترش پیدا کرده. وقتی شما جنبش پلیتیک دارین، در حقیقت از هویت خودتون بیرون میاد و هویت‌هایی که نمیتونین داشته باشین رو به خودتون منسوب میکنین. مثلا در 1968 یکی از شعارهای مهم دانشجویان سال 1968 این بود که ما یهودی آلمانی هستیم و اونها هیچ کدوم نه یهودی بودن نه آلمانی بودن، یعنی یه هویت دیگه‌ای می‌خواستن، از هویت خودشون بیرون میان به نام آزادی و برابری. ولی هویت خواهی این چیزو از گسترش پیدا کرده برای اینکه جنبش‌های پلیتیک ضعیف شدن. اینم هست و این موج هویت خواهی همه جا رو گرفته و این وسط دست راستی افراطی، درست میگین، ولی چون دست راستی افراطی شاخ و دندونش کشیده شده بعد از جنگ جهانی دوم و هنوز فقط یک شبحی از، نه اینکه خطر نباشه، هنوز خودش داره نشون میده، ولی برای همین واکنش عمومی غربی‌ها بیشتر خطر اون میبینن و چشمشون رو میبندن که فاشیسم جدید فاشیسم اسلامیه و اینو چشمشون رو میبندن، چون که یک اتفاقی که این جالب آقای جودانی، چون فرصت کمه اینو میخوام بهش اشاره کنم. راست افراطی به اون شکلی که در دوران جنگ جهانی دوم میشناختیم قلمرو سیاسی الان نداره. جریان‌های حزبی هستن در کشورهای مختلف غربی، اما هیچ حاکمیتی در هیچ جای دنیا دست کم الان نداره. اما اسلام سیاسی داره، به خصوص در جای مثل جمهوری اسلامی. بله، اسلام سیاسی همه جا داره، یعنی نه تنها در ایران داره، در خارج هم که گرفته و در غرب هم اتفاقا باعث میشه که اون راست افراطی قوی تر بشه، چون که این دوتا از هم تغذیه میکنن، میدونید، یعنی این باعث میشه که هر دو این میگن مشکل اینه و اینا با هم گسترش پیدا کنن. خیلی وضعیت پیچیده در جهانی که زندگی میکنیم و واقعا خیلی دوران سیاهی. من یه بار دیگه هم صحبت کردم، گفتم که انگار ما پیش از جنگ جهانی دوم هستیم و خیلی آینده خیلی ناروشنه و امیدوارم که اتفاقا ایران ممکنه خیلی دگرگونی بزرگی در ایران ممکنه چرخش بزرگی در جهان ایجاد کنه، چون موج اسلامگرایی رو کم میکنه و خیلی ممکنه دگرگونی‌های بزرگی به وجود بیاره، چون در جهان ما شاهد دموکراتیزاسیون هستیم، داریم دموکراسی‌ها کم میشن. شاید ایران دگرگونیش باعث گسترش دموکراسی بشه. ممنونم از شما. آرش جودکی، پژوهشگر فلسفه از بروکسل. شارونا نظریان، شهردار بیورلی هیلز، دیروز یک اعلامیه رسمی ویژه به گوگوش، خواننده سرشناس ایرانی، اهدا کرد. به پاس یک عمر فعالیت هنری، تاثیرگذاری فرهنگی و نقش ماندگار او در موسیقی و هنر ایرانی و جهانی.
این همزمان با چاپ کتاب خاطرات اسطوره موسیقی ایران با همکاری تارا دهلوی و با عنوان صدای قدغن که توسط هما سرشار به فارسی هم ترجمه شده. این کتاب زندگی گوگوش رو از کودکی تا دوران ممنوعیت و بعد از انقلاب روایت میکنه و به تجربیات او از شهرت، زندان و عشق میپردازه که فراتر از یک زندگی شخصی و بخشی از حافظه جمعی ایرانیانه. پیشتر گفتگویی داشتم با گوگوش درباره این کتاب و حواشی زندگیش که بخش کوتاهی از اون رو میتونید الان ببینید. نسخه کامل اون رو همین هفته در ایران اینترنشنال پخش خواهیم کرد. تو کتاب از 2015 شروع شد. منزل دوستم تو پاریس بودم. دخترشون تارا جون به من پیشنهاد کرد که شما باید کتابتون رو بنویسید. گفتم زیاد مایل نیستم این اتفاق بیفته، چون مسائل خصوصی زندگی من فکر نمی کنم زیاد جالب باشه. ضمناً اون چیزایی که مردم باید بدونن تقریبا میدونن. گفت نه، شما باید به انگلیسی داستانتون رو بگین. کسایی که ایرانی نیستم زندگی شما رو باهاش آشنا بشن. اما که تو که اونجا نشسته داره من نگاه میکن، تو که هیچ وقت ایران نبودی، فارسی هم زیاد باهاش آشنا نیستی. البته الان با من حرف زد، فارسیشون خوب بود. از من یاد گرفته. تو خود کتاب شما به نظر میرسه که با اینکه بالا و پایین زیاد داشته زندگیتون، تو زندگی شخصی، تو روابط زناشوییتون، ولی هیچ چیزی شاید به اندازه اون 21 سال داخل جمهوری اسلامی و انقلاب، بازجویی ها، زندان تاثیرگذار نبوده رو سرنوشت شما. من فکر میکنم به این دلیل بود که تو اون 21 سال هیچ کس از من اطلاعی نداشت. یعنی رفتم توی اون تاریکی، اون تونلی که خودم هم نمیدونستم قرار هست به چه صورتی زندگیم ادامه پیدا کنه. چقدر فکر میکنید تجربه‌ای که شما داشتید اتفاقاً یک انعکاسی از تجربه زن ایرانیه؟ من فکر میکنم این کتاب میتونه کمک بکنه به ذهنیت کسانی که هنر رو، حالا هنر خوانندگی یا بازیگری رو در خودشون میبینن، اما به خاطر زن بودنشون این امکان رو ندارن. ولی این کتاب بهشون میگه که اون تلاش رو بکنن و اون حصارها رو بدرند. یک رابطه عاطفی به صورت طولانی مدت ما با هیچ کس نداشتیم. من با هیچ دختری توی مدرسه نتونستم دوستی بکنم، برای اینکه هر 6 ماه یا هر سال ما مدرسه‌مون عوض می‌شد. در نتیجه من وقت اینی که بتونم با همشاگردیام داشته باشم رو نداشتم. و بعدش هم که شهرت بسیار فراوان، باز اونم رابطه عادی رو سخت میکنه. بله. اینا همش زندگی من ساخت. اون کم بودا در من به صورت هایلایت شد، ولی به هر حال گوگوش رو ساخت. این مسابقه بخش دیدنی زیادی داره، همونطور که گفتم در همین هفته در ایران اینترنشنال پخش خواهد شد. شبکه‌های اجتماعی ما رو برای زمان دقیقش دنبال کنید. ممنونم که بیننده 24 امشب بودید. تا برنامه بعدی بدرود.